سلام بچه ها، چطورید؟ خوش اومدید به چنل آنیشو. این ویدیو یکم با ویدیوی دیگه متفاوته و ممکنه برای همه مناسب نباشه، چون قراره راجع به یه موضوع مقدار وحشتناک صحبت کنیم. اگه سنتون کمه بهتر این ویدیو رو نبینید. همه کسایی که معمولا انیمه رو دنبال میکنن و میبینن با یک کلمه به اسم اوتاکو آشنایی دارن و میدونن که کسایی که طرفدار انیمن یا خودشونو خوره انیمه میدونن اصطلاحاً به خودشون میگن اوتاکو و همیشه دلشون میخواسته یه سری به ژاپن برن تا با فرهنگ اوتاکوها بیشتر آشنا بشن. اما این موضوع یه تصور اشتباه و کلا چیزی که راجع به اوتاکوها تو ایران شنیدین کاملا تو ژاپن فرق میکنه. باید اینجوری بگم که توی ژاپن این دسته از آدما منفور به حساب میان. اما چرا و اینکه دلیل نفرت بعضی از ژاپنی‌ها از اوتاکوها چیه؟ این موضوع برمیگرده به حدود 35 سال قبل، زمانی که ژاپن با انیمه‌اش تو اوج خودش بود. ولی تو همون موقع که انیمه کلی طرفدار پیدا کرده بود، یه اتفاق وحشتناکی تو ژاپن میفته که کلاً انیمه رو تا مرز نابودی میبره و ممکن بود صنعت انیمه برای همیشه از بین بره. 日本中を震え上がらせた連続幼女誘拐殺人事件。最初の犯行は9年前の8月。宮崎勉被告が26歳になった翌日でした。این ماجرا مربوط میشه به پسر 26 ساله به اسم تسوتومو میازاکی. تسوتومو تو سال 1988 تا 1989 توی منطقه سایتاما 4 تا قربانی گرفت که همشون دختر بچه‌های کوچیک 4 تا 7 سال بودن که بیشتر از 1 سال زندگی مردم رو توی شهر سایتاما سیاه کرده بود. تسوتومو یه قاتل زنجیره‌ای وحشتناکی بود که بچه‌ها رو داخل ماشین خودش میکشون و بعد به روش‌های خیلی وحشتناکی اونا رو میکشت و بعد هم به جسد اون بچه‌های بیچاره کوچیک تعرض میکرد و قسمتی از گوشت خون اونا رو میخورد. اون حتی به خانواده‌های قربانیام رحم نمی‌کرده و بعد کشتن دخترشون برای اونا یه سری نامه با حروف روزنامه میفرستاده که درباره کارهایی بوده که با بچه‌ها می‌کرده، یا اینکه به تلفن خونه‌شون زنگ می‌زد و بدون اینکه حرف بزنه نفسای بلند و عمیق می‌کشید. اما این قاتل بالاخره تو سال 1989 در حالی که سعی میکرد یه دختر 5 ساله رو بدزده با پدر این دختر درگیر میشه و پلیس سر میرسه. زمانی که میخواست فرار کنه اونو دستگیر میکنه. اما شاید از خودتون بپرسید چه ربطی به اوتاکوها داره؟ باید بگم که اون بعد اینکه بالاخره تو سال 1989 دستگیر میشه، وقتی پلیس خونه‌شو میگرده با صحنه وحشتناکی مواجه میشه که بیشتر از 5500 نوار ویدیویی انیمه‌های ترسناک و هنتای و کلی چیزای عجیب غریب دیگه پیدا میکنه. تو بازجویی که از اون میکنن معلوم میشه که توی مدرسه به خاطر مشکلات جسمیش براش قلدری میکردن و برای همین ترک تحصیل میکنه و از اونجایی که خانواده‌اش هم بهش کم توجهی میکردن رفته بود سراغ انیمه و مانگا که آخرش هم تصمیم میگیره فانتزیاش رو عملی کنه. اون گفت که انگیزه این کارش در اصل به خاطر بی‌توجهی و کمبود محبتی که از خانواده‌اش میگرفته و از کارش هم اصلاً پشیمون نیست. اما اون موقع وقتی که همه مردم فهمیدن که اون یه طرفدار سرسخت انیمه بود، بهش لقب اوتاکوی قاتل میدن و از تمام انیمه فنا متنفر میشن و باعث جنجال بزرگی تو ژاپن میشه که خیلی از رسانه‌ها و ژورنالیست‌ها حتی مردم ژاپن در تلاش این بودن که ساخت انیمه و حتی مانگا رو برای همیشه تعطیل کنن. بعد این ماجرا دیگه اوتاکوها تبدیل شده بودن به منفورترین افراد جامعه تا جایی که مورد آزار اذیت فیزیکی و روحی قرار میگرفتن که اگه مثلا میفهمیدن طرف انیمه میبینه اونو زیر مشت لگد میگرفتن. عصبانیت مردم ژاپن به اینجا ختم نمیشه و اونا برای مدت خیلی زیادی حدود چند سال شروع به اعتراضای گسترده‌ای برای تعطیل صنعت انیمه کردن و میخواستن که دیگه انیمه ساخته و پخش نشه.
اما چون انیمه تو دوران اوج خودش بود و ژاپن پول خیلی زیادی از طریق ساخت انیمه به دست آورده بود، استودیوها با وسواس بیشتری به کارشون ادامه دادن. به نظرم اگه این اتفاق 5 سال عقب‌تر میافتاد، فکر کنم صنعت انیمه برای همیشه نابود میشد و خبری از انیمه‌های بزرگی که الان میشناسیم نبود. این جنجال باعث شد صنعت انیمه ضرر خیلی زیادی ببینه و دیگه انیمه ها طرفدارای خیلی زیادی نداشتن و پدر و مادرام از خرید انیمه یا مانگا برای بچه‌هاشون جلوگیری میکردن. تسوتومو رو بعد 19 سال زندانی کردن، اونو در سن 45 سالگی اعدام کردن. سالها از اون موقع گذشته، اما همچنان بعد 35 سال اوتاکوها نتونستن این تنفر مردم نسبت به خودشون رو از بین ببرن. البته الان خیلی کمتر شده، ولی همچنان انگار تو ذهن همه تک تک ژاپنی‌ها این اتفاق وحشتناک حک شده و اوتاکوها انگار باعث میشن که اونا یاد اون قاتل بیرحم بیفتن و این شد که اوتاکوها همیشه منزوی و دور از جامعه قرار بگیرن. اما انیمه همچنان به کارش ادامه داد و یک قسمت جدا نشدنی از فرهنگ اوتاکوهاش تو سراسر جهان شده که هممون بهش افتخار میکنیم. تو کشور خودمونم کلی طرفدار انیمه داریم و اگه دور و برتون رو نگاه کنید، کلی آدم معروف هستن که انیمه میبینن و لذت میبرن و راجبش همیشه صحبت میکنن. خب ممنون که این ویدیو رو دیدید. حتما نظرتون راجع به این موضوع بهم بگید. خیلی دوست دارم بدونم نظرتون راجع به این ویدیو و این موضوع چیه. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. تا ویدیو بعدی، بدرود.